is still a light that shines on me, shining on till tomorrow, let it be. And she will be loved, so don't come back for me. Who do you think you are? سلام، امیدوارم خوب باشین. من نسیمم، به یه ویدیو دیگه خوش اومدین. من قبلا درباره ساز اوکولله یا یوکللی یه ویدیو کامل در مورد اینکه این چه سازیه و چجوری باید نواخته بشه توی کانالم گذاشتم، میتونید برید اون ویدیو رو ببینید. امروز میخوام با چند تا آکورد خیلی خیلی ساده، مبتدی ترین آکوردهایی که میتونید یاد بگیرید و یه استرامینگ پترن خیلی ساده بهتون چند تا آهنگ یاد بدم که راحت تر بتونید ساز بزنید، بخونید و با ساز ارتباط بگیرین. اگه تو خونه یه دونه ساز اوکولله دارین یا حتی اگه علاقه‌مندین که بعداً ساز بگیرین و شروع کنید ساز بزنید، حتما این ویدیو رو نگاه کنید. این سازیه که میتونه همه جا همراهتون باشه و انقدر حس خوبی بهتون میده. مطمئنم بعد از دیدن این ویدیو حتی دوست دارید که زودتر ساز بگیرین و بتونید یه ذره ساز بزنید. خیلی لذت بخش این حس، حتی تمرین کردنش جذابه، صدای خوبی داره و اینکه انقدر راحت میتونید باهاش با چند تا آکورد ساده آهنگای زیادی بنوازید و بخونید. واقعا حس خوبیه، یه اتفاق بزرگ و قشنگه توی زندگی، به خونه روح میده، به حال خودتون خیلی کمک میکنه. بریم با هم ببینیم که امروز چی میتونیم از این ساز یاد بگیریم توی این ویدیو کوتاه و چیکار میتونیم باش بکنیم. خب اول بگم که چجوری باید ساز رو تو دستتون بگیرید. ساز همیشه باید مثل ساعت 2 باشه. اینجا ساعت 2، ساز اینجوری نگه میدارین. این استرپی که میبندید برای اینه که ساز اینجوری تو دستتون باشه. پای راستتون رو بذارین روی پای چپتون، روی صندلی بشینید، تکیه ندین، برای اینکه اگه تکیه بدین ولو میشید و نمیتونید ساز درست تو دستتون بگیرید. اینا چیزای ابتدایی که بعد راجع به ساز بدونید. ولی خیلی وقتا من خودم روی تخت میشینم، 4 زانو میشینم، وقتی یه ذره ساز میزنید دیگه میتونید این کار بکنید. خیلی هم قانون و مقررات نداره، ولی خب بهتره که از اول رعایت کنید که یه ذره حرفه‌ای‌تر بخواید ساز بزنید. بریم سراغ آکوردایی که میخوام بهتون بگم. اول بذارید سیما رو بهتون بگم که اسم سیما چیه و چجوری باید سازتون رو کوک کنید. ساز همیشه از یه اپلیکیشن استفاده کنید برای اوکولله. سرچ کنید اوکولله تیونر، راحت پیدا میکنید. خیلی اپلیکیشن هست. اپلیکیشن که خودم استفاده میکنم عکسشو میذارم براتون. اسم سیما هم برای اینکه کوک بشه و راحت‌تر بتونید روی تیونر کوکش کنید، انگلیسی این شعر رو داره: Good children eat apple. برای اینکه اسم سیما راحت‌تر تو ذهنتون بمونه، تو فارسی هم شعرهای مختلفی هست. سیما اینجوریه که روی G، C، E و A باید کوک بشه. توی فارسی سل، دو، می، لا. اینطوری باید کوکش کنید که راحت وقتی تیونر داشته باشین خودش بهتون نشون میده. تیونرتون حرکت میکنه، شما هی اینو میزنید، سیما مینوازید، با این دسته ها شروع میکنید کوک کردن و بهتون نشون میده. سبز میشه روی G4، سبز میشه و میتونید راحت کوک کنید. دقیقا نقطه‌ای که باید صدای سازتون درسته و شنیده میشه یه خط سبزی بهتون نشون میده که یعنی کوک شد. حالا آکوردایی که باید بنوازیم و بهتون میگم، آکوردایی که میتونید خیلی ساده یاد بگیرید و باهاش آهنگای مختلفی بنوازید. آکورد اول آکورد C هست، این که روی فرت سوم انگشت حلقتون رو بزنید روی فرت سوم و میتونید با شست بنوازید. و کجای ساز بهتر بنوازید و حالت استرامو داشته باشین؟ بهتره که روی این قسمت از ساز اوکولله بهترین صدا رو داره. گیتار روی این قسمت میزنن ولی این فرق داره. بهترین صدا، سویت پوینت ساز اوکولله اینجاست، روی این منحنی. این آکورد C. بریم آکورد بعدی. آکورد بعدی هم خیلی راحته، روی فرت دوم اینجا. باز عکسشو براتون میذارم که راحت تر بتونید بدونید که کجا رو دارم میگم. این هم میشه A ماینر، لا مینور. آکورد بعدی خیلی راحته. دوباره این دست رو نمیخواد اصلا بردارین، ولی انگشت اشارتونم روی
این فرت بذارین سیم دوم، فرت اول. آکورد F هست. آکورد بعدی ممکنه یه کمی چالشی تر باشه، تریکی تر باشه. آکورد G هست که بازم روی فرت دومیم، انگشت اشاره، انگشت، اینو نمیدونم تو فارسی چی بهش میگه، انگشت میدل و انگشت حلقتون میاد روی فرت سوم و سیم دوم. اینم آکورد G. با تمرین هر آکوردی رو هر جایی از ساز باشه راحت میتونید یاد بگیرین. فقط این که باید استمرار داشته باشین، تمرین کنین. یعنی حتی اگر آکورد G براتون سخته، یه ذره که تمرین کنید اوکی میشه، راحت میشه. نترسید از اینکه امتحان کنید و تمرین کنید. یه چیزی هم راجع به حافظه عضلانی بهتون بگم. حافظه عضلانی رو بذار از رو بخونم که چیه. جزئی از حافظه عملکردیه که مسئول یادگیری و به خاطر سپردن یه حرکت مشخص در اثر تمرینه. حافظه عضلانیتون توی ساز زدن خیلی مهمه که تقویت بشه. یکی از کارهایی که میتونید بکنید، حالا کلی تمرین هست که میتونید انجام بدین و کلا برای ساز زدن مهمه که تقویتش کنید. با پیس آروم، خیلی با بیت آروم مترونوم باید هر کاری که میخواین انجام بدین و انجام بدین. یواش یواش سرعت رو بالاتر ببرید تا این حافظه عضلانی شکل بگیره. حالا بریم سراغ ترتیب آکوردها و استرامی پترنی که خیلی کاربردیه و میتونید خیلی آهنگ باهاش بزنید. اینو یادتون باشه که گیتار رو همیشه اینجا مینوازند ولی اوکولله رو اینجا. C، A minor، F، G. حالا بریم سراغ یه استرامینگ پترن. استرامینگ پترن همون نحوه نواختن سازه، یعنی چجوری باهاش استرام میکنی سازتو. من از استرامینگ پترن داون داون آپ آپ داون آپ میخوام استفاده کنم که استرامینگ پترن خیلی کاربردی، اسمش هم هست آیلند. انگشت اشارتون رو یه مقداری خم میکنید، دستتون کاملا رها باشه، بدنتون رها باشه. هر جا احساس کردین بدنتون منقبضه، جای درد گرفته یا سوزشی تو بدنتون هست، حتما دوباره بدن یه ذره رها کنید، دوباره بنوازید. بدونید که دارین اشتباه پیش میرید. استرامینگ پترن هست داون داون آپ آپ داون آپ. به چی میگیم داون؟ داون. دوباره داون آپ آپ داون آپ. هر حرکت به سمت پایین و داون، هر حرکت به سمت بالا آپ. حالا اینکه این ترکیب رو با هم چجوری داشته باشیم، داون داون آپ آپ داون آپ، اینم از همون چیزایی که حافظه عضلانی میسازتش. هی باید با سرعت پایین امتحان کنید، تمرین کنید و بعد سرعت رو ببرین بالا و توش حرفه‌ای بشید. من یه بار ترتیب آکوردها رو با تغییر آکوردها انجام میدم با همین استرامینگ پترن. این ترتیب آکوردها و با همین استرامینگ پترن. یه کاری که میتونید بکنید برای اینکه استرامینگ پترنتون هی تقویت بشه، تغییر آکورداتون هم راحت بشه، یکی از کارهای ابتدایی که انجام میدیم اینه که وقتی استرامینگ پترن رو یاد میگیرین شروع کنید تو خونه راه برین، استرام کنید سازتون رو، حتی استرام ساده، و شروع کنید حرف زدن با آدما، با خودتون، شعر خوندن، حرف زدن. قرار نیست درست بخونید و بنوازید، قراره که حافظه عضلانی رو تقویت کنید. یعنی همینجوری که دارین ساز میزنید بتونید آکورد عوض کنید، بتونید حرف بزنید، بتونید خیلی کار انجام بدید، بتونید تمرکز کنید رو حرفتون و این باعث میشه که یواش یواش حافظه عضلانی ساخته بشه و شما بتونید راحت وقتی نوت جلوتونه یا آکورد جلوتونه هر چیزی بتونید راحت بنوازید و بخونید همزمان. این خیلی کمک میکنه. خب حالا که هم استرامینگ پترن جدید رو یاد گرفتیم، هم تغییر آکوردا رو، میخوایم بریم چند تا آهنگی که خیلی راحت شاید اگه این ترتیب رو بتونید یاد بگیرید و این استرامینگ پترن رو، دیگه این آهنگا رو خیلی راحت میتونید اجرا کنید. من فقط بخشایی از این آهنگو میزنم و میخونم، ولی شما هر کدوم رو دوست دارید میتونید بیشتر روش تمرین کنین و وقت بذارین تا کامل بتونین آهنگو بزنید. I don't mind spending every day out on your corner in the pouring rain,
Look for the girl with the broken smile. Ask her if she wants to stay a while, and she will be loved, and she will be loved. Hey, soul sister, ain't that Mr. on the radio, stereo? The way you move ain't fair, you know. Hey, soul sister, I don't wanna miss a single thing you do tonight. Who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul, so don't come back for me. Who do you think you are? And when the night is cloudy, there's still a light that shines on me, shining on till tomorrow. Let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be. Okay, it's good.